اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. بحثی از مو درباره خودشناسی بود، درباره ازی که اگر انسان ها خود بشناسه و امی که مختلف پهلوهای از خود مختلف ابعاد وجودی از خود بشناسه، خدا را میشناسه. چون ما بین شناخت خود انسان که شناخت خدا یک دایرکت و مستقیم رابطه موجود است. وقتی انسان وجود حقیقی از خود بشناسه، بعضی زندگیشی زندگی که چرخ مخره گرده ذات پروردگار عالم چرخ مخره، زندگی یک زندگی توحیدی جور مشنه. دمزی بابت که انسان ها باید خود بشناسه و موضوع ازمو که رب داره به قوم پرستی که واقعا در دنیا در نظر از ما یک لعنت است، یک ناسور جور شده قوم پرستی در دنیا و مو اثرات منفی ازی را هم میگرنی. در من معاشره از خود مو سلوگان ازیر میگرنی که مو کی است یک آزره به ظاهر یک نعره هست، به ظاهر یک خوبصورت سلوگان هست که مو قوم را یک جای مونی، لیکن اگر حقیقت را توخ کنی میگرنی که از میدان عمل این نعره بسیار فاصله داره، بسیار دور است و از میدان عمل یک در میدان عمل یک تضاد انسان میگرنه، یک کل تضاد ما بین عمل و از قول. قرآن هم مگه لما تقولون ما لا تفعلون، او چیز را که تو ادعا مونی، او چیز که تو نعره میزنی، او چیز که تو گپ میگی، او را در میدان عمل هم باید تو نشو بدی. چرا او را در عملی طور پر شما نشو نمیدین؟ ما میخوایم اگه این موضوع که میخوایم سمجاو کنم، یک داستان در خدمت شما میخوایم بگم که تا متوجه شونین که ما میخوایم چی بگم در منی معاشره ازمو، منی سوسایتی ازمو چی صورت حال است ما بین قوم پرستا، حتی ما بین مذهبیان بیگر، ما بین پورا هول امی اورال معاشره ازمو بیگر یک نفسا نفسی موجود است. یک جوان بود قصه میکرد که اجازه دادم در داستان خوره که در دکان چای کار میکرد در بازار. گفتگو مالک از مف بیچاره فوت کرد، خدا بیامرزش. مگه ما همیشه رفتم دو سه روز، البته مگه دو سه روز کار میکردم، دمزی دو سه روز این مرم گفت که قوم پرست باش، قوم پرست باش، قوم پرست باش، قوم خور خیال کو، قوم خور خیال کو. مگه ما بخی از بس که ناراض سلوگانی نار قوم پرستی رو میزد، قوم میکرد. ما بخی خسته شدم. ما میتریکم پاس کرده بودم و پورا خانه بوچ بری شانی از ما بود، لذا ما از لحاظ اقتصادی هم بسیار مضیقه بودم، در سخت زندگی تیر میکردم که خانوادی خو. مگه ما وقتی که دیدم این دکان چای بسیار خوب میچلیده، گازی خوزدار چای مردم میمد چای میبرده، گازی چاقی میمد که از دیگه جاها میمد دکان زی چای میبرد، بسیار کاروبارش میچلیده. دیگه گفت که ما گفتم که آجی صاحب تو کی قدر قوم منی بچه است، تو ما شنیدم که یک شیخ دخل جرمنی بود یا یوروپ بود، یک جایی از یوروپ ممالک بود. گفت تو ایتکانو بچه خور بگی مرا دعوت بیده، یک اسپانسر کنه که ما دمونجا یوروپ برم و زندگی که استکنم. مگه تا امیگا با ما گفتم استاد مالک از دکان که ما گرش کار میکردم بسیار زیاد ناراحت شد، رنگش سرخ شد. این چی گفت است فلان؟ ما گفتم آجی صاحب تمام روز تو دارم که قوم پرست باش، قوم پرست باش. ما یک قومی استم، داوم پاس استم، وقت ما درو ضایع میشه، خانواده بریم فشار شی بریز ماسته. دیگه تو مره بچه خود بگی اسپانسر کنم، ما اونجا برم کاروبار کنم، خانواده خود روز کنم، ما قوم تستم بر حال. ای گفت که از بعد ما مربور کرد، دو روز که پیسه ما دادک مربور کرد، گفت از دکان بروش. ای داستان ما ازی خاطر گفتم از زنی من دمنی معاشره ازموم از این مسائل ها موجود است. اگر قومی‌ها را بگیری، قوم پرستا را بگیری، اونها امیر میگه که قوم باش، لیکن در میدان عمل میگرنی مردم مسائل های اجتماعی شی، مسائل های آوشی، مسائل گیس، مسائل بجلی شی که اون چند روز پیشم دیدی دمنی شهدا چوک از مختلف جاهای علمداروت هم دادن، در ندادن. هیچ کس هم پرسانی حال نبود، هیچ کس هم پرسانی حال نبود، نه لیدرز پرسانی حال بود و نه دیگه افراد های قوم آمد کرد از نسادت سوای 60-70 نفر سیاسرای ازمو، مادرای ازمو، بعضی جوان های، بعضی مرد ها منجمده بود.
و در نمیداد که بنیادی ترین چیز که آب است، گیس است، او میلاو نمیشه. خب ما شما سوال مونم کجای او ادعای قوم پرستی، کجای او ادعای موکیستی یک ازره، کجای که مو دمنی یک سوسایتی در او کار مونی، یک جای است، مو یک قوم است. معاشی از مور زنی من برادرانی من تباہ و برباد که کده نمی نارهای غلط و در نظری از ما پس پشتی از این نارها یک مفاداتی پوت است که میخواه او مفادات خو که است بیرسه. لذا واقعا اگر طرف دین بوری، اگر طرف اسلام اگر بوری، اگر طرف تعلیمات اهل بیت علیهم السلام صحیح معنی مو بوری، اونجی مو مینگنی که مابین ناره و مابین قوم و مابین عمل ببخشی تضاد دیگه نیه. خداوند متعال میگه که لما تقولون ما لا تفعلون، او چیزی که تو درو میگی او چیز چرا تو انجام نمیدی خود تو. سوسایتی ازمو، معاشره ازمو، خصوصا در رأس ازنا، در فرنت لاین ازنا که قوم پرستا است، این نعره را که میزنن، ادعای قومیت که مونن، اینا تمام سراب است. سراب است. ما یک مثال دیگه بیان خدمت شما بیزنم. دمنی معاشره ازمو کامریر است کامریرا هست. اینها ادعای زیر کنمونه که مو زنا را آزادی دلاو منی، مو برای حقوق زنا آواز بلند منی، از طریق فیمینیزم، از طریق مختلف امی عورت مارچ وغیرہ که زیاد واویلا هم کردن دمزی 8 مارچ. اسلام هم یک بسیار خوب جانانه جواب میده، قرآن هم جواب میده. ما گوگت شد در خدمت شما بیان منم. او میگه که خب شما توخکین اینا بیچارگو خودون چی آزاد نشده که اینا برای زنا یا برای خواتین برای زنا درو آزادی چی اجتماعی آزادیش درو گپ میزنه. آزادی اجتماعی در گروه ازی است که ما باید معنوی آزادی حاصل کنم، ما خود رو آزاد کنم، از قید و بند آزاد کنم، قید و بند هوا و هوس آزاد کنم. بدترین لباس مبشه، بدترین بهجاب است که در قید نفس خو گرفتار است، در قید یورپی ممالکمو فرهنگشی گرفتار است. او مایه میخواهی که زنا را آزاد کنه و برای زنا گپ بزنه. لذا اینجا نعره را که میگنی که سلوگان چی که میگنی که میدان عمل بالکل مابین خود تضاد است، در تکرار است که مشکلات دمنی معاشره شما ایجاد کست مونه. لذا اسلام ما در مقابل از میگه که تو اول باید خود بشناسی تو کی هستی. اسلام واقعا برای معرفت شناسی، برای از اینکه انسان تو از کجا مده، کجا موری، تو برای چی مده، برای از مده که خواو کنی، برای از مده که جنسی لذت تاو کنی، برای از اینکه مده 20 سال 30 سال 40 سال 50 سال زندگی کنی. بس قالوا انا لله و انا الیه راجعون. ما بارها حرف زدم. خب این اگر باشه خو یک زندگی حیوانیت است. لذا عزیزانی من برادرانی من مو باید که خود بشناسیم. انسان در نظر از ما قبلا هم گفتم در خدمت شما که گم شده اصلی انسان ها او انسان وجود حقیقی انسان ها هسته، امو وجود روح انسان ها هسته. او را انسان گم کده. گم شده اصلی شمو واقعا خیال منه گم شده از ما، هدفی از ما، تارگتی از ما، آخری تارگتی از ما، نهایی تارگتی از ما، لاست فاینل تارگتی از ما خانه یا مثلا گاڑی یا جاه مقام است یا اقتدار است. خیال نه ایه، در حال که گم شده اصلی انسان اینیه. از زنی من برادرانی من بحث انسانیت، بحث انسان شناسی قدر مهم است که در مختلف علوم ها از یک طرف که دانشمندان و جامعه شناسان درباره انسان بحث کردن، درباره انسان گفتگو کردن، درباره انسان نظرات پیش کردن، درباره انسان تعریفات پیش کردن، لیکن اون موقع که ما در خدمت شما گفتم انسان از انسانیت خو، از امزو حقیقی شناخت خو دور شده رایی است. حقیقی شناخت در منی مارکسیسم چیه؟ حقیقی شناخت در منی مارکسیسم متاسفانه اول خو گفتم ناره موکیست یک ازره غلط در میدان عمل بالکل عملی کارها فیل. از او بعد این بیا بیگر که میگه موکیست یک ازره امی که میگه موکیست یک ازره در مختلف طایفه ها مبتلا هستن و
مشغول هستند و قدر تعصب و عصبیت که حتی ما بعض اوقات طایفگی را که میگردم در حتی دمنی کارهای دینی هم امی طایفگی اثرات منفی از خود را انداخته. انسان از نگاه اسلام ایه که و اذ قال ربک للملائکه انی جاعل فی الارض خلیفه، انسان خلیفت الله است، انسان اشرف المخلوقات است. اگر واقعا انسان همو شناخت حقیقی از خود میشناسید دغمشی مشود یا دزو نکته که است مرسید مشکلات دنیا که است حل مشود. از این محترم شما تو که امی قوم پرستی که یک ناسور جور شده من دنیا، یک لعنت جور شده و یک لعنت است. دمنی افغانستان تو کنی دمنی بهسود که مردمی مظلومی عذره را زیر ظلم و ستم قرار داده. کی قرار داده؟ اشرف غنی قرار داده. گورنمنت چی قرار داده؟ از خاطر چی؟ ما سیاسی تزیه نمونم برای ازی که اشرف غنی چرا ای کار میخواه. هرچند که بعضی ایر ما میگه که اگر علی پور را میخواه ای کانتر کنه، علی پور را میخواه ای شکست بده، اینا نمیخواه که یک شیعه منظم دمنی افغانستان طاقت و قدرت جوش نکه زباد در مسائل سیاسی اثرانداز باشه، در مسائل فرهنگی اثرانداز باشه، در مسائل ملکی پالیسیایشی اثرانداز باشه. این یک ریز تزیه سیاسی که است بعضی گفته. لیکن ما این زیاد درباره‌شی دیسکس کردنی نیست، اگر گو وقت میلاوش نه دیسکس مونم. لیکن بنیاد از کار که اشرف غنی کار درو مونه به خاطر چی مونه درو؟ به خاطر امزی مونه که او ناسور و او سرطان و او عنصری که دمنی وجود اشرف غنی و مانند از افرادها موجود است، او امی فکر قوم پرستی است که اینا عذر است، اینا ارمونیلی باید سرخ بلند کنه. و جای تعجب ایه که پشتونها محکم است، پشتونها استاده شدن، اتحاد کردن، لیکن امی مردمی از موکی موکی است یک عذره و ادعای قومیت ارمونی، ادعای عذره بودن امونی. و چون که از ادعای حقیقی الهی مو دور استه، این امینج نسبت به علی پور که وقتی ما اخبارات افغانستان میخوانم، سایت های افغانستان میخوانم، انترویوز و غیره میخوانم، امینج ازرگو دود است شده. حتی دمزی قوم ما بین طلبه ها هم دود است. مو طلبه ها را میگنی، علمای افغانستان میگنی که دود است هستن. بعضیش ما علی پور را حمایت مونه، بعضیش علی پور را حمایت نمونن. یعنی چی؟ در نظری از ما اگر از لحاظ سیاسی هم توخ کنی، اونایی که حمایت نمونه، ما در خدمت از امیرم بگم که سبای روز مسائل ها و مشکلات برای افغانستان که میدان جنگ جور شده نیست، از لحاظ سیاسی و مختلف ممالک که اینترفیر مونه درو، مداخلت ها مونه درو، امریکا در رأس شی میدان جنگ جور شده رهیه. اگر پشتوانه علی پور نباشی و مقاومت علی پور مو نباشیم، امی خودی مردمی افغانستان نباشه، باور کنی قدر نقصانات و ضررهای جبران ناپذیری که است میگرنه که امونهایی که امروز مخالفت مونه اونها شاید پشیمان شونن، اونها شاید پشیمان شونن. لذا در پس پرده ازی که اشرف غنی مایه کار رمونه به عنوان یک نجات پرستی را مد نظر گرفته، مردمی بیسود را ولی پور را میخواه کانتر کنه و از بین ببره و شکست بده و این ظلم را که است درو برای از اونا کدراییه. از این لبا ما گفتم اونایی که ادعای قوم پرستی را مونه، ادعای ملیگرایی را مونه، ادعای عذره بودن مونه، چون اونا از اقدارهای دینی و اقدارهای مذهبی اونها دور است، واقعا دور است. امروز علی پور اگر مقاومت مونه یا مانند علی پور که در تاریخ حضرت ابراهیم گوسوار و خود شهید بابا مزاری که اینها مقاومت کردن، با خدا شاهد اینها از کربلا که درس گرفتن، اینها از قدرت و طاقت دین اینها در مقابل دشمن ایستاده شدن. امروز علی پور با زیر پرچم امام حسین علیه السلام کار را انجام میده. از تمام مردم و از تمام مردمی عذره به عنوان ازی که مو پیروکار ابا عبدالله علیه السلام هستی، مو از اونجی غذا مخری، مو از اونجی
استقامت را درش میگیری، صبر و بردباری را درش میگیری، اتحاد را مو از قرآن میگیری که واعتصموا بحبل الله جمیعا ولا تفرقوا. امیدوار هستم که تمامی از مو امروز علی پور ولی انسان را حمایت مونی. ای کدام مسئله از اینیه که مو در پاکستان ششته یا در کویته ششته یا او در افغانستان است، نه به عنوان یک مظلوم که مورد هجوم قوم پرست اشرف غنی قرار گرفته و دعاگو هستم که به ازی شبهای بزرگ علی پور و دیگه جوانها که همراهشی رزمندگانشی هسته اونها را کامیاب کنه و साथ ایرم دعا کنی که مور صحیح معنا قوم دوست جور کنه، قوم پرست جور نکنه که مفادات شخصی از خود خورا، مفادات جیب خود مد نظر داشته باشیم و یک انتها پسندانه سوچ که قرآن منع کده، روایات منع کده، اهل بیت منع کده، موضوع او را اجاب کنی. نه انشاءالله موتر اجاب باید نکنی، این چیزها را اختیار نکنیم، انتخاب نکنیم، بلکه قوم خورا، ملت خورا زیر فرامین و کلام های نورانی قرآن و اهل بیت علیهم السلام مو باید پیش ببری، چی میدان سیاسی باشه، چی میدان اقتصادی باشه، چی میدان خانوادگی باشه، چی دیگه فیلد ها و حوزه ها باشه، مو باید قرآن را ایله ندیم، مو باید دین را ایله ندیم، مو باید اسلام را ایله ندیم، مو باید اهل بیت را ایله ندیم. کامیابی منی امزی چیزا هسته. اگر مور استقامت ملاو شونه، اگر میخوای ملاو شونه، زیر پرچم ابا عبدالله علیه السلام مور ملاو شده میتنه. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.